پدر اون دختر همیشه مست بود و عاشق زنان و مرتباً مرتکب گناه میشد. مادر اون نیز زنی بدکاره بود و هر شب در جلوی چشمان همسرش با مردهای مختلف همبستر میشد. اما دختر این زوج گناهکار در حالی که رفتارهای زشت و زجرآور والدینش رو میدید و زشترین کلمات رو از دهان اونها میشنید، به هیچ عنوان تحت تأثیر این رفتارهای بد قرار نگرفته بود و دنبال روی کارهای ناپسند اونها نشده بود. مادرش به اون یاد میداد که چگونه روسپیگری کنه و چگونه برای مردان اشوه بیاد و از اونها دل ببره و در نهایت چطوری از این طریقها به پول برسه و جیب مردان هوسباز رو خالی کنه. قبل از تماشای این ویدیو کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید و برای حمایت از ما فقط کافی است که این ویدیو رو لایک کنید و در ادامه با کانال آمازون تیوی همراه باشید. اون 17 سال بیشتر نداشت و زیبا بود. وقتی مردان مختلف برای رابطه به نزد مادرش می اومدن، خواستار رابطه با اون نیز بودن. پدرش هم مردی بود که گوشت خوک می‌خورد و بدتر از مادرش و این دختر مجبور بود بین اون همه مرد و دوستان پدرش زندگی کنه. یک روز در حالی که دوستان پدر دختر در حال شراب خوردن بودن و پای بساط قمار نشسته بودن، توجه یکی از اون مردهای بدجنس به دخترک جوان جلب میشه. اون میخواست دختر رو مجبور کنه که با اونها بنشینه و مست بشه، ولی دختر از این کار امتناع میکرد. اون مرد که قصد آزار و اذیت اون رو داشت به اون نزدیک شد، ولی دختر مانع نزدیک شدن اون مرد به خودش شد. بنابراین اون مرد اون رو هل داد و به محض اینکه به زمین خورد ضربه بدی به سر دختر وارد شد و اون مرد چیزی رو به اون دختر گفت که باعث شد قلب اون بشکنه. اون گفت آیا تو بهتر از مادرتی؟ مادر تو یک فاحشه است و هر روز با چند مرد میخوابه و شاید تو اصلاً دختر این پدر نباشی. حال دختر بیچاره با شنیدن این حرف منقلب شد و در گوشه ای از اتاق کز کرد و شروع به گریه کردن کرد. دختر جوان در حالی که به این سخنان تحقیرآمیز گوش میکرد، درونش به یک باره پر از خشم و نفرت شد. برای همین به یک باره بلند شد و با صدای فریاد یک جسم سفت رو محکم بر سر آن مرد کوبید و اون رو به هلاکت رساند. پدر اون که وحشت کرده بود بلافاصله با پلیس تماس گرفت و دختر بیچاره رو تحویل پلیس داد و اون دختر که فقط 17 سال داشت مجبور شد که باقی عمرش رو درون زندان سپری کنه. اما دخترک در زندان برای اولین بار با صحنه‌های عجیبی روبرو می‌شد. اون میدید که بعضی از زنها در زندان خم و راست میشن و به سجده میرن. برای همین کنجکاو شد که بدونه اونها در حال انجام چه کاری هستند. به سراغ یکی از اون زنها رفت. از اون پرسید شما برای چی این رفتارها رو میکنید؟ اون زن گفت که ما در حال نماز خوندن هستیم. دخترک جوان که تا به حال هیچ یک از رفتارهای مذهبی و احکام اسلامی رو در خانواده خود آموزش ندیده بود، پس از زن خواهش کرد که احکام اسلامی از جمله نماز خوندن و قرآن خوندن رو به اون آموزش بده. این دختر بعد از اینکه نماز خوندن و عبادت کردن رو یاد گرفت، دلش به حال سالهایی که در کنار پدر و مادر فاسدش تلف کرده بود میسوخت و از طرفی نگران پدر و مادرش بود که در فساد و گناه غوطه‌ور شده بودن و اون هر روز منتظر اومدن اونها بود که به ملاقات اون بیان تا اون بتونه از این فرصت استفاده کنه و اونها رو به دین اسلام دعوت کنه، ولی اونها هرگز به ملاقات اون نیومدن. این دختر با اینکه پدر و مادر فاسدی داشت و هیچ کدوم از اونها اون رو به دین اسلام دعوت نکرده بودن، ولی در زندان تونست خودش رو به خدای خودش نزدیک کنه و با قرآن ارتباطی قوی و مؤثر پیدا کنه. زمان بر اون سپری می شد تا اینکه شب قصاص اون فرا رسید. اون تا صبح مشغول حفظ قرآن و خوندن نماز بود. اون دختر انقدر خالصانه عبادت می کرد که نه تنها زندانیان
بلکه مدیر زندان نیز تحت تأثیر رفتارهای اون قرار گرفته بود. صبح فرا رسید و قرار بود که دخترک رو پای چوبه دار ببرند. در لحظه‌ای که دخترک رو پای چوبه دار بردن، تمام زندانی‌ها در حال افسوس خوردن و گریه و زاری بودند که ناگهان رئیس زندان فریاد زد: دست نگه دارید. این دختر نباید بمیرد. خیلی از زنان این زندان به وسیله این دختر توبه کردند و به راه راست هدایت شدند. رئیس زندان خواستار این شد که اعدام دختر جوان را برای مدتی به عقب بندازند. بعد از اون روز دخترک هر شب خواب میدید که در بهشت هست و از نعمات بهشتی استفاده میکنه. خواب میدید که در بهشت میدود و از نهرهای بهشت مینوشد و از شیری که از آن عسل بیرون میآید میخورد. در نهایت او در یکی از خوابهایش صدایی شنید که یک شخص با او حرف میزد. آن شخص به دخترک میگفت: این نعمات پاداش توست و این بهشت برای توست. ای دختر جوان، وقت آمدن تو فرا رسیده. پس خود را برای دیدار با خداوند بزرگ و مهربانت آماده کن. بعد از اینکه دختر از خواب بیدار شد، شروع به فریاد کشیدن کرد. او با صدای بلند اسم رئیس زندان را صدا میزد و میخواست که هرچه سریعتر رئیس زندان رو ببینه. وقتی که رئیس زندان بالای سر دختر حاضر شد، علت این جیغ و داد و حال پریشان دختر رو جویا شد. دختر داستان رو برای رئیس زندان تعریف کرد. او گفت که 3 روز است که جایگاه خودم رو در بهشت می‌بینم. پس من رو از این نعمت بزرگ محروم نکن و از تو خواهش می‌کنم که هر چه سریعتر حکم قصاص من رو اجرا کنی که دیگر جای من در این دنیا نیست. او از رئیس زندان خواست که فردا حکم اعدام او رو اجرا کنه. در هنگام اجرای حکم در کنارش باشه و اگر شهادتین رو فراموش کرد، شهادتین رو بر اون یادآوری کنه و چون کسی رو در این دنیا به غیر از پدر و مادر بدکارش نداره، بعد از فوت بر جنازه اون نماز بخونه و اون رو دفن کنه. صبح فرا رسید. دختر جوان وضو گرفت و لباس پاکیزه‌ای بر تن کرد و 2 رکعت نماز خواند و شادی عجیبی در چهره او موج می‌زد. تمام زندانیان ناراحت بودند و بعضی از آنان از شدت غم می‌گریستند. دختر جوان رو به زندانیان کرد و گفت: برای چی ناراحت هستید؟ سرانجام همه ما ملاقات با خداست. پس خدا رو فراموش نکنید و در همه اعمال خود خدا رو به یاد داشته باشید. دختر وارد حیاط زندان شد و منتظر شد تا حکم رو برای او اجرا کنند. مردی که قرار بود حکم رو اجرا کنه به دختر گفت: تا 1 دقیقه دیگر خواهیم بود. پس دختر شهادتین رو بر زبان آورد و رو کرد به آسمان و گفت: خداوندا، توبه مرا بپذیر و بعد از اینکه روح مرا از بدنم جدا کردی، مرا در بهشت پرنعمتت جای بده. و در این لحظه بود که حکم اجرا شد و دختر جان خود را از دست داد. تمام زندانیان در حال گریستن بودند که متوجه بوی عطر عجیبی شدند. خیلی عجیب بود. این بوی خارق‌العاده و مدهوش کننده از کجا به مشام می رسید؟ رایحه‌ای خوب و بهشتی تمام فضای زندان را پر کرده بود و منشأ این بوی خوب بدن بیجان همان دختر بود و به راستی پاداش توبه کنندگان واقعی همین است. بگو ای بندگانم که زیاد بر خویشتن ستم روا داشته اید، از رحمت الهی ناامید نباشید، چرا که خداوند همه گناهان را میبخشد که او آمرزنده و مهربان است. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین و برای بهتر شدن این کانال نظرات مفید خودتون رو توی قسمت کامنت بنویسید و این ویدیو رو برای دوستانتون شیر کنید. برای دیدن ویدیوهای جدید و جذابتر روی یکی از این ویدیوها کلیک کنید و برای عضو شدن به این کانال روی عکس کانال کلیک کنید. با تشکر تا ویدیویی دیگر، بدرود.